کل دیوان نظامی، رودکی و دهلوی، انوری و عنصری، خاقانی و صد مولوی، قصه های شاهنامه، رستم و اسفندیار، شعرهای سعدی و چندین غزل از شهریار، حاطف و عطار و صائب، حافظ و اهل شهود، به فدای شاعری که این دو بیتی را سرود. بر مشامم میرسد هر لحظه بوی کربلا. سعدی و خیام و فردوسی و حافظ بیگمان، آبرومندان این خاکند و ارباب زبان. تا که اسم رسم ایشان در وطن پاینده است، کی خردمندی کند مداحی بیگانگان. خاصه آن که گنج های شعر ایران را کند، از جهالت یک نفر قربان ابیاتی چنان. بر عرب پیروز شد فرهنگ نیکو جامگان، آخر ای مداح در نادانی و خفت نمان. شعرهای شاعران گنجینه در دریست، جلوه‌ای پاک از شکوه سرزمینم در جهان.